همه چیز از یه شب سرد پاییزی شروع شد. لیلا یه دختر 20 و چند ساله با موهای بلند و مشکی و چشمای عسلی تو کلبه کوچیکش تو حاشیه یه روستای دور افتاده زندگی می‌کرد. کلبه‌ای که از مادرش به ارث برده بود. جایی که جنگل و رودخونه در هم میامیختن و شبا صدای زوزه باد با پچ پچ موجودات نامرئی یکی میشد. اون شب لیلا مثل همیشه کنار پنجره نشسته بود و به ستاره ها نگاه میکرد. از بچگی عادت داشت با آسمون حرف بزنه. انگار که ستاره ها گوش شنوایی برای درد و دلاش بودن. اما اون شب یه چیزی متفاوت بود. مه غلیظی جنگل پوشونده بود و یه صدای عجیب مثل زمزمه نرم موسیقی مانند از دور به گوش میرسید. لیلا کنجکاو شد و شالشو برداشت و به سمت جنگل رفت. تو عمق جنگل زیر نور کم جون ماه یه سایه دید. نه کاملا انسان و نه کاملا حیوان. یه موجود بلند و باریک با چشایی که مثل دو شعله سبز می‌درخشیدن. لیلا باید میترسید ولی به جای ترس حس عجیبی قلبشو پر کرد. حسی از آشنایی، انگار که سالها این موجود رو میشناخته. اون خودشو آذران معرفی کرد. یه جن از قبیله باستانی که تو جنگل‌های کهن زندگی میکردن. آذران به لیلا گفت که سالها اونو زیر نظر داشته. از همون روزهایی که لیلا بچه بود و تو جنگل بازی میکرد. گفت که قلب لیلا پاک و بی‌آلایشه و اونو به سمتش کشونده. لیلا نمیدونست چرا، اما حرفای آذران به دلش نشست. شبای زیادی بعد از اون دوتا تو جنگل همدیگه رو میدیدن. لیلا عاشق داستانه آذران از دنیای نامرئی شد و آذران شیفته ی روح آزاد لیلا. ماها گذشت، رابطه لیلا و آذران عمیق‌تر شد. عشقی که نه از جنس این دنیا بود و نه از جنس اون دنیا. اما عشق همیشه راه خودشو پیدا میکنه، حتی اگه ممنوعه باشه. یه شب زیر آسمون پر ستاره آذران به لیلا گفت که میخواد بخشی از وجودشو با اون شریک بشه، چون که تو قبیلش به معنای پیوند ابدی بود. لیلا غرق تو احساساتش بود و قبول کرد. اون شب اتفاقی افتاد که هیچ کدومشون پیش بینیش نکرده بودن. لیلا چند هفته بعد متوجه شد که بارداره، ولی این بارداری عادی نبود. بدنش تغییراتی عجیب پیدا کرده بود و بعضی وقتا چشماش تو تاریکی می درخشید و گاهی صداهایی از درونش می شنید که به یه زبون ناشناخته حرف می زد. لیلا ترسیده بود، اما آذران بهش اطمینان داد که یه بچه تو راهه، یه موجود از دو جهان، نه کاملا انسان نه کاملا جن. ماها گذشت و شکم لیلا بزرگتر شد. اون شبا با بچهش حرف میزد، انگار که میدونست اون موجود خاصیه. ولی هرچی به زمان زایما نزدیکتر میشد ترسش بیشتر میشد. شبی که بچه لیلا به دنیا اومد آسمون پر از ستاره بود. نوزاد دختری بود با چشمایی مثل چشمای آذران، سبز درخشان. لیلا اسمشو گذاشت ستاره. وقتی خبر بارداری لیلا بچه‌ای از دو دنیا تو روستا پیچید، ترس و خرافات مثل آتش شعله‌ور شد. اهالی که از بیگانه ها وحشت داشتن گفتن که لیلا نفرین شده است. شایعات مثل زهر تو گوشا پخش شد. اونا میگفتن اون با شیطان هم پیمان شده. بچهش هیولاست. یه شب یه گروه از مردای روستا با مشعل و عصبانیت به کلبه لیلا حمله کردن. چشماشون از نفرت برق میزد و دادشون جنگل و میلرزون. لیلا که حالا مادری بود با قلبی پر از عشق به ستاره سعی کرد از دخترش محافظت کنه، ولی تعدادشون زیاد بود. دستهاشو گرفتن و به میدون روستا کشوندن. ستاره رو از بغلش گرفتن و لیلا رو با یه طناب دار زدن. آخرین کلمات لیلا نفرین نبود، بلکه التماسی بود برای ستاره. اونو آزاد کنین، اون بیگناهه. ولی ستاره تو دستای یکی از اهالی بود. اون شب آسمون تیره تر از همیشه شد. باد سردی میوزید.
جنگل انگار زنده شد. آذران که از دنیای جن خشمگین و زخم خورده بود به این دنیا اومده بود. حضور مرگر لیلا رو حس کرد. عشقش و تنها پیوندش با دنیای آدم‌ها رو ازش گرفته بودن. آذران مثل یه طوفان از سایه و آتیش ظاهر شد. چشماش دیگه سبز نبودن، بلکه شعله‌ای سرخ از خشم بود. اهالی که هنوز تو میدون روستا بودن فرصت فرار نداشتن. آذران با قدرتی که از دنیای جنها می اومد دونه دونشونو به خاک و خون کشید. جیغاشون تو جنگل پیچید ولی هیچ کس نبود که به دادشون برسه. حتی ستاره که یه گوشه قایم شده بود شاهد این انتقام بود. اون کوچیک بود ولی چشماش انگار همه چیزو میفهمید. وقتی آخرین نفر از اهالی کشته شد روستا به سکوت مرگباری فرو رفت. کلبه ها خالی موندن، آتیش مشعلا خاموش شد و فقط صدای باد تو جنگل موند. آذران ستاره رو بغلش گرفت و به اعماق جنگل برد، جایی که دنیای آدم‌ها و جن‌ها به هم میرسید. حالا سالهاست که روستا متروکه شده و هیچ آدمی جرأت نمیکنه پاشو تو این روستای نفرین شده بذاره. ولی کسایی که از کنار جنگل رد میشن میگن یه صداهایی میشنون، جیغ‌های اهالی، گریه‌های لیلا و زمزمه‌های آذران. صداها از همه جا میان، انگار که تو هوا معلقن. ولی وقتی به روستا نگاه میکنی هیچ کس نیست، فقط کلبه های خرابه و سایه های جنگل. ستاره حالا بزرگ شده، یه دختر با قدرتی که نه انسانی و نه جنی. اون تو مرز دوتا دنیا زندگی میکنه، بعضی وقتا با آذران و بعضی وقتا هم تنها. میگن اون نگهبان اون سرزمین شده، نه برای انتقام بلکه برای یادآوری اینکه عشق حتی اگه ممنوعه باشه میتونه دنیاها رو هم به هم بریزه و خشم حتی اگه عادلانه باشه میتونه همه چیزو به خاکستر تبدیل کنه. مرسی که ویدیو رو تماشا میکنید. حتما برای ویدیوهای بیشتر چنل رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید. این به من انرژی میده.